خب دوستان عزیز، همگی خوش آمدید. خیلی خوشحالیم که در این جلسه میزبان شما هستیم و مهمان عزیزی داریم. من یک معرفی کوتاهی از ایشون میکنم و بعد میریم سراغ سخنرانی ایشون. این اولین جلسه ما ضمناً بعد از برنامه نوروزی که دوستان رو میبینیم. خوشحال میشیم اگر که ویدیوهاتون رو باز کنیم و چهرهتون رو ببینیم. خب بسیاری از شما پروفسور نادر انقطاع رو میشناسید، دوست گرامی ما. ایشون استاد دانشگاه اچ ندویل رمزی در دانشگاه پنسیلوانیا فیلادلفیا هستند. مدرک کارشناسی خودشون رو از دانشکده فنی دانشگاه تهران در سال 1357 دریافت کردند و یک سال بعد مدرک کارشناسی ارشد و دکترای خودشون رو از انستیتو فناوری کالیفرنیا کالتک در سال 1358 و 1361 دریافت کردند. فعالیت‌های تحقیقاتی ایشون شامل طیف وسیعی در زمینه‌های فوتونیک، فرامواد، متاماتریال، الکترودینامیک، ماکروویو، نانو اپتیک، فوتونیکرافن، تصویربرداری و سنجش و آنتن‌های ماکروویو نوری است. ایشون جوایز متعددی رو برای کارهای تحقیقاتی خودشون دریافت کردند که از جمله میشه به جوایز زیر اشاره کرد: جایزه اسحاق نیوتن از مؤسسه فیزیک انگلستان در سال 2020، جایزه ماکس بورن از انجمن نوری اپتیکال سوسایتی در سال 2020، مدال افتخار آلیس آیلند در سال 2019، جایزه پیشگام در فناوری نانو از آی تریپل ای در سال 2018، مدال طلا از انجمن بین‌المللی اپتیک و فوتونیک در سال 2015 و مدال طلا از انجمن بین‌المللی علوم رادیویی وندرپول در سال 2014. همچنین در سال 2006 از طرف مجله علمی امریکا ساینتیفیک امریکن مگزین به عنوان یکی از 50 رهبر علم و تکنولوژی جهان برگزیده شدند. خب این تنها گزیده‌ای بود از پیشینه آکادمیک و علمی ایشون. سخنرانی‌های متعددی داشتن در طول این سال‌ها و ما به جرئت میتونیم بگیم که از مفاخر علمی ایران در جامعه علمی بین‌المللی به شمار میاد. مصاحبه‌های متعددی هم در مورد کارهاشون داشتن که در اون به وضوح و روشنی از کارهاشون صحبت می‌کند که برای عموم قابل استفاده است. یکی از آخرین مصاحبه‌هایشون در سال 2021 اکتبر 19 اکتبر 2021 با بی بی سی فارسی هست که فکر می‌کنم در ایمیل ما فرستادیم و من دوباره در چت می‌ذارم. کانون فنی اونتاریو و کانون مهندس امشب مفتخر هست که ایشون میزبان ایشون هستیم برای صحبتاشون و آماده شنیدن سخنرانی ایشون در زمینه Light and its Application, A Personal Journey، نور و کاربردهای آن از دیدگاه شخصی. بدون فوت وقت بیشتر، آقای پروفسور نادر انقطاع، خوشحال میشیم صحبتهای شما رو بشنویم. خیلی سپاسگزارم از شما خانم دکتر شجاعی و درود به همه دوستان عزیز و از خیلی تشکر میکنم از جامعه دانشکده فنی اونتاریو و همچنین جامعه مهندس برای لطف شما. خیلی سپاسگزارم خانم دکتر شجاعی از معرفی سخاوتمندانه شما در مورد من. واقعا لطف دارین، همه شما من لطف دارین و این خیلی باعث خوشحالی من هست که فرصتی پیش اومد با همه دوستان عزیز امشب دور هم جمع بشیم. همونجوری که افشین جان گفت، امیدوارم که خیلی زودتر بتونیم دور هم جمع بشیم و در واقع تو یک جا باشیم و از طریق زوم نباشه و از طریق شخصی باشه، ولی خب به هر حال در مورد حال حاضر باید از زوم استفاده کرد. خیلی سپاسگزارم. همونطوری که خانم دکتر شجاعی گفتن، امشب می‌خوام خیلی خودمونی با هم صحبت بکنیم در مورد بعضی از
کارهای تحقیقاتی من. در ضمن خیلی راحت هر موقع خواستی میتونی صحبت منو رد بکنی، از من سوال بکنی، خیلی صحبت خودمونی هست و خیلی خوشحال میشم که با هم صحبت بکنیم همونطور که میدیم. در ضمن همونطوری که در واقع تیتر صحبت من هست، این در واقع پرسونال جورنی، یعنی من به این رشته علاقه پیدا کردم و چطور به بعضی از این تحقیقاتی که انجام دادم چطور شروع شد، چه مراحلی پیش رفت، چه جوری اتفاق افتاد. خیلی خوشحال میشم که با شما در این مورد صحبت بکنم. اگه اجازه بدین من سکرین رو شیر بکنم اینجا. در ضمن من تا اونجا که سعی میکنم تا اونجا که بتونم به فارسی تمام این صحبتم رو بگم. البته بعضی از لغات هست که از جهت علمی ممکنه معادل فارسیش یه کمی سخت باشه، اونا رو توضیح میدم، ولی تا اونجا که تلاش میکنم که به فارسی صحبت کنم. به هر حال عذر میخوام که اگر بعضی از لغات ها رو نتونستم فارسی بگم. میبینین سلایده من واضح هست بدیم. همطور که خانم دکتر شجاعی گفتن، یکی از رشته‌های تحقیقاتی من امواج الکترومغناطیس هست، electromagnetic waves. قبل از اینکه شروع بکنیم ببینیم چجوری من به این کار علاقه پیدا کردم، بذاریم چند تا سلاید نشون بدم که اصلا امواج الکترومغناطیس چی هست و در زندگی روزمره ما چطور هست. در ضمن تمام زندگی روزمره ما، شما هر دیوایس رو که در نظر بگیرین، هم وسیله‌ای رو در نظر بگیرین، امواج الکترومغناطیس جزء اون هست. بذارین چند تا مثال بزنیم. مثلا تمام تلفن‌های دستی که ما الان استفاده می‌کنیم از طریق وای‌فای و وایرلس که با هم کار می‌کنن، از طریق امواج الکترومغناطیس به هم ارتباط دارن. این امواج البته ما الان در این طول موج نمیتونیم ببینیم، ولی در طول موجی که مربوط به در واقع ویزیبل هست، اون چیزی هست که نور هست که به اونم خواهیم رسید. مثال دیگرش توی مایکروویو اوون هست که در آشپزخونه همه ما هست و اون استفاده میکنیم. مثال بعدیش همچی گفتم تمام سیستم های وایرلس هست که با امواج الکترومغناطیس به هم وصل میشن. و این امواج میتونن تو طول موجای کوتاه که بریم میشن امواج نوری. امواج نوری امواجی هست که چشم ما میتونه تشخیص بده. و اگر بریم طول موجای خیلی خیلی بلند و فرکانس های خیلی پایین، در واقع همون سیستم پاور لاین هست که از مرکز توزیع برق میرسه به تمام خونه های ما از طریق این سیم ها و امواج الکترومغناطیس در این جریان ده. در چه می‌بینیم که در طول زندگی روزمره ما دائما با این امواج الکترومغناطیس کار می‌کنیم و خیلی مفید هست برای تکنولوژی. و این چیزی هست که تقریبا تمام وسایل تکنولوژی که شما در نظر بگیرین یک جوری با امواج الکترومغناطیس کار می‌کنه. ولی چطور من به این مسئله علاقه پیدا کردم؟ یکی از نکات جالب در مورد امواج الکترومغناطیس در واقع طول موجش هست. طول موج همه شما آشنایی دارین، در واقع این فاصله ای هست که شما در واقع این کرسر منو میبینین روی سلایدم که ترکیب میبینم. و اگه شما یه موج رو در نظر بگیرین، طول موج در واقع فاصله بین دو نقطه مکسیموم هست که در اینجا میبینیم. و این طول موج، اندازه این طول موج به ما میگه که چه امواج الکترومغناطیسی ما داریم. مثلا اگه شما به امواج نوری نگاه بکنین که از نور قرمز گرفته تا نور بنفش که در این بالا میبینین، در اون پایین میبینین که طول موجش چه اندازه هست. مثلا اگر شما در نظر بگیرین طول موج 600 نانومتر. بریم برای که توضیح بدم که چطور میتونیم به این مسئله نانومتر یا نانو سکیل رپ پیدا کنیم. اینطور من همیشه دوست دارم این مثال رو بزنم. اگه شما یک تار موتون رو بگیرین، این تار مو در واقع 0.1 میلیمتر هست. 0.1 میلیمتر 100 مایکرون هست. شما این ضخامت رو اگه در نظر بگیرین و اونو تقسیم بر هزار بکنین میشه 100 نانومتر. در نتیجه طول موج نور که این در این مسئله مثلا به عنوان مثال 600 نانومتر هست،
در واقع معادل هست با تقریبا به این صورت که شما تارموتون رو بگیرین، یه تارمو رو بگیرین، ضخامتش رو تقسیم کنین بر 200. اون در واقع طول موج نور هست. در نتیجه در اون حد طول موج این امواج الکترومغناطیسی کار میکنه. البته اگر شما اینجا نگاه بکنیم میبینین که وقتی به طول موجای بلندتر میرسیم، میرسیم به مایکروویو، طول موجایی که میرسیم به این حدود رادیو ویوز، تی وی ویوز، and then از اون طرف هم اگه بدیم خیلی زیادتر میشه طول موجای گاما ریز، ایکس ری and so on. همه اینها امواج الکترومغناطیس هستن، ولی بر مبنای طول موجشون اثراتشون مواد تغییر میکنه. چشم انسان میتونه این طول موج رو در این حد فقط تشخیص بده. امواجی که خارج از این حد هستن ما چشممون قادر به دیدن نیست، ولی اون امواج وجود دارن. چطور من به این رشته علاقه دارم؟ من در منطقه‌ای که اون زمان در ایران تهران بودم، من چهارراه عزیزخان به دنیا آمدم. بعد موقعی که حدود 6 سالم بود از چهارراه عزیزخان تغییر مکان دادیم، رفتیم به منطقه‌ای که اون زمان گفتن خیابون پاستور، و بعد کلاس اول دبستان رفتم مدرسه ابن سینا که تو خیابون سپه بود اون موقع. و بعد از دبستان وارد دبستان هدف شدیم. بعضی از دوستان هدفی تو این گروه هستن. در اینجا دوست عزیزم افشین خدابنده هم دبستانی بود در دبستان هدف. و موقعی که من توی دبستان بودم، دبستان هدف، یک روزی هدف شماره چند بودیم؟ من هدف شماره یک بودم. پس با هم کلاس بودیم، یکم ما جلوتر بودیم. پس هدف شماره یک بودم که نزدیک کلانتری مرکز بود، یادتون باشه. بله اون زمان، بله، که در واقع اون سیکل اولش تو خیابون سپه بود، یادتون. بله. سیکل دوم، بله، بالاتر. دومش نزدیک کلانتری مرکز بود، در خیابون فکر کنم خیابون کاخ بود، یادم باشه. بله. به هر حال موقعی که توی دبیرستان هدف بودم، رشته ریاضی و این چیزا رو میخوندیم، یه روز یکی از برادرهای بزرگ من ایرج داشت با یک رادیو ترانزیستوری، که این یه عکسیه که از توی گوگل میتونید پیدا بکنید، البته میبینی که خیلی جالبه که اگه نگاه کنید این رادیو ترانزیستوری فقط 9 تا ترانزیستور داشته اون زمان. الان سلفونی که شما در دستتون هست بیلیون ترانزیستورز، یو نو وود بی دیر ایون مور دن دت. So بعد داشت با این با یه رادیو ترانزیستوری که شبیه این بود داشت کار میکرد و تعمیر میکرد و اینا، من داشتم نگاه میکردم. خیلی برام جالب بود که چطور این رادیو ترانزیستوری بدون اینکه به هیچ جای وصل باشه ازش صدا بیرون میاد. در نتیجه از برادرم پرسیدم که این چجوری این مسئله کار میکنه، به هیچ جا وصل نیست، چطور این صدا داره میاد بیرون. بعدم گفت که یه امواجی هست که این امواج از ایستگاه رادیویی میاد و طریق آنتن این رادیو ترانزیستوری جذب میشه و میره توی مدارهای داخل این رادیو و اونجا تبدیل میشه به امواج صوتی و طریق بلندگویی میاد بیرون و اون صدایی است که ما میشنویم. این برای من شگفت انگیز بود که این امواج چی هستن، چطور این امواج ما نمیتونیم ببینیم و چطور کار میکنن، چه خصوصیاتی دارن. درچه از برادرم پرسیدم اگه من بخوام برم توی رشته ای که بتونم در مورد این امواج الکترومغناطیس یاد بگیرم، چه رشته ای باید برم تو دانشگاه؟ برادرم گفت باید بری رشته مهندسی برق و الکترونیک. و اون در نتیجه به خاطر اون مسئله وارد دانشکده فنی شدم. خیلی از دوستان صمیمی و عزیز در امروز از دانشکده فنی هستن، مثلا در این موردم داشتیم صحبت می‌کردیم. دانشکده فنی جای خیلی خاصی در قلب من داره. یکی از عزیزترین جاهایی است که در زندگی من همیشه و همیشه یادش هستم، همیشه و همیشه ازش به خوبی یاد کردم. همونطور که با افشین جان صحبت می‌کردیم چند وقت پیش، خیلی خاطرات زیادی ما از این دانشکده داریم. دوستان صمیمی در این دانشکده پیدا کردیم که در تمام عمر با ما دوست هستن و در نتیجه جای خیلی خیلی خاصی در قلب من داره و میدونم که برای همه شما که دانشکده فنی رفتین همین احساس هست. در نتیجه وقتی وارد این دانشکده شدیم، درس‌های مختلفی گرفتیم، خیلی از استادایی که همه ما میشناسیمش،
یکی از استادای اون زمان تو رشته برق الکترونیک یه استادی بود، اون دکتر حسن مرشد، بعضی از شما ممکنه بشناسینش، و اون دکتر حسن مرشد الکترومغناطیس درس میداد و این اولین کورسی که من تو الکترومغناطیس گرفتم توی سال سوم دانشگاه فنی این تکست بوک رو استفاده میکرد، Electromagnetic Waves and Radiating System. دکتر مرشد این کورس رو درس میداد و به حق هم باید گفت که خیلی هم خوب درس میداد و باعث شد که علاقمند من بیشتر به این رشته علاقمند بشم. در نتیجه بعد از اینکه لیسانس هم از دانشگاه فنی گرفتم اومدم آمریکا و رفتم دانشگاه کالتک، انستیتو فناوری تکنولوژی کالیفرنیا. در ضمن نویسنده کتاب مال دانشگاه تورنتو است بالمن. دقیقاً اتفاقا همین مسئله رو می‌خواستم بگم. خیلی ممنون آقای مستقیمی که فرمودین. اتفاقا بعدن که من در آمریکا اومدم و شروع کردم به تحقیقات در رشته الکترومغناطیس، در کنفرانس‌هایی که می‌دیدم با پروفسور کیت بالمن خیلی خوب آشنا شدم و سالیان زیادی با هم در طریق کنفرانس‌ها با هم در تماس بودیم. متاسفانه ایشون فوت کردن حدود چندین سال پیش در دانشگاه تورنتو. بله، انسان شریف و خیلی دانشمند با ارزشی بودن ایشون، پروفسور کیل بالمن. بعد توی دانشگاه کالتک که اومدیم، در واقع همون تابستون سال 1357 که اومدم دانشگاه کالتک، یه محیط خیلی خیلی جالبی داشت و داره، و اینکه دانشگاه کوچیکی است و استادایی که در اونجا کار میکنن اکثرشون، در واقع همشون، در سطح خیلی بالای تحقیقات علمی هستن. چندین برنده جایزه نوبل در این دانشگاه هست و واقعا محیطی بود که وقتی در اونجا شما راه می‌رفتین از یه جای به جای دیگه دانشگاه، می‌دیدین که تمام این استادا با هم در حال همین صحبت تحقیقات علمی هستن. یه محیط خیلی تشویق کننده و عالی بود که آدم واقعا علاقه پیدا می‌کرد که به کارهای تحقیقات علمی برسه. یکی از استادایی که من انتخاب کردم برای دوره دکترای تحقیقات دوره دکترام این پروفسور چارلز پاپس است که عکسشون ایشون می‌بینید. متأسفانه ایشون حدود 15 سال پیش فوت کردن، ولی شخصی بود بسیار باهوش، بسیار پرارزش از جهت دانش در زمینه الکترومغناطیس و بسیار متواضع و انسانی بود خیلی شریف و واقعا من مدیونش هستم. نه تنها از جهت علمی خیلی ازش چیز یاد گرفتم، بلکه از جهت شخصی و انسانی. مردی بود بسیار بزرگوار، با تمام دانشجوهاش خیلی مهربان بود، درست مثل پدر مهربانی میکرد به همه و همه ماها در واقع تجربه خیلی عالی داشتیم که در گروه ایشون، در گروه تحقیقاتی ایشون کار میکرد. و اولین پروژه علمی که پروفسور پاپس به من پیشنهاد کرد پروژه بود در رشته افکت داپلر، داپلر افکت. خیلی از شما در این مسئله آشنایی دارین. داپلر افکت در واقع یک فنومنی هست، یه موضوعی هست که کریستین داپلر توی قرن 19 هم این رو پیشنهاد کرد و این به این صورت هست که بدونید، مثالی واسهتون بزنم در زمینه امواج صوتی. ما میدونیم که وقتی شما در ایستگاه قطار وایسادین و یه قطار داره به شما نزدیک میشه و صدای سوت قطار میاد، وقتی این قطار داره به شما نزدیک میشه اون صدای سوت زیرتر به نظر میاد، وقتی که قطار داره از شما دور میشه اون همون صدای سوت بمتر به نظر میاد برای شما. این افکت اسمش هست داپلر افکت که توی امواج صوتی هست و همچنین توی امواج الکترومغناطیس. یعنی وقتی شما یک منبع موج الکترومغناطیس، مثلا شما آنتنا رو در نظر بگیرید، اگه یک آنتنی که داره امواجی با یک فریکانس میفرسه خود اون آنتن حرکت بکنه به طرف شما بیاد، اون امواجی که شما میگیرین از امواج الکترومغناطیس فریکانسش بالاتر به نظر میاد و وقتی که این آنتن از شما داره دور میشه این فرکانس کمتر به نظر میاد. این مسئله خیلی مهمی هست در تمام مسائل نجوم، برای اینکه پلنت ها و تمام سیارات وقتی در حال حرکت هستن در واقع امواج نوریش وقتی از توی زمین ما اندازه‌گیری میکنیم فرکانسش ممکنه متفاوت بشه با اون چیزی در واقع در اونجا هست و این نشون دهنده سرعت این سیارات هست.
ولی جالب در اینجا بود که این مسئله با این که مسئله مشخصی بود، ولی یکی از استاد راهنمای من داشت این که این مسئله داپلر افکت نزدیک آنتن به چه صورت خواهد شد، یعنی وقتی ما برسیم خیلی خیلی نزدیک به آنتن آیا این داپلر افکت همینطور خواهد بود یا عوض میشه. من به این مسئله خیلی علاقه پیدا کردم و شروع کردم روی مسئله تحقیق کردن و یه چیز جالبی رو پیدا کردیم در این مسئله به این عنوان که در واقع نزدیک آنتن مسئله داپلر درست برعکس میشه، یعنی این اسم این مسئله رو گذاشتیم اینورس داپلر افکت. و این مقاله علمی رو نوشتم تو سال 1980، این اولین مقاله علمی بود که من در واقع منتشر کردم 42 سال پیش 1980 در دانشجوی دوره دکترا بودم در اونجا. بعد از اون علاقم تو آنتنا و اینها بیشتر شد و یکی از پروژکت‌هایی که روش کار می‌کردم که استاد راهنمای من به من پیشنهاد کرد در مورد مسئله رادارها بود که چطور رادارها امواج نوریشون امواج رادیویی امواج مایکروویوشون وقتی به سطح‌های مختلف می‌خورن چجوری پراکنده میشن، یعنی چجوری سکتر میشن. این مسئله خیلی مهمی بود در اون زمان به خاطر اینکه این در واقع اولین بار بود که اسپیس شاتل در واقع پرواز میکرد تو 1981 و آنتنای این اسپیس شاتل آنتنای خیلی خاصی بود که استاد من خیلی در این مورد علاقمند بود و در نتیجه ما هم شروع کردیم در این مسائل تحقیق کردن و این مسائل در واقع ما رو برد طرف تکنولوژی که اون زمان بهش میگفتن MMIC Monolithic Microwave Integrated Circuits، یعنی شما آنتن ها و تمام مدارهایی که در مایکروویو به کار میره شما میتونید همه رو روی سطح در واقع توضیح دیگه میکنن Printed Circuits. اینجا هست که یه مثالش هم این طرف دست چپ میبینید که چطور تمام اینا Printed. این مسئله باعث شد که خیلی من علاقه پیدا کنم به مسئله Microwave Technology of that و همچنین تصویر برداری از زمین، از کره زمین، به خاطر که اون در واقع اسپیس شاتل میتونست این امواج رو بفرسته به زمین بخوره برگرده و طریق اون میتونستن تصویر زمین رو پیدا کنن. بعد از اینکه سال 1982 دکترامو گرفتم یه سال دیگه با استاد راهنما به عنوان فوق دکترا کار کردم و بعد از اون وارد یک کمپانی شدم به نام Command Sciences Corporation Dyckwood Division که اون زمان توی سانمونیکا کالیفرنیا بود و کارهای تحقیقاتی که میکنن در مورد امواج پالس های الکترومغناطیس بود با مواد و با الکترونیک. اینجا بود که علاقه پیدا کردم به مواد که چطور ماده ها و متریال ها میتونن در واقع امواج الکترومغناطیس رو شکل بدن و کنترل بکنن و 4 سال در این کمپانی من کار کردم. بعدش اومدم قبل از اون بگم در سال 1986 ازدواج کردم با همسرم سوسن و امسال 36 سالی که ما با هم ازدواج کردیم و دو تا فرزندمون تو ایتالیا تو فیلادلفیا به دنیا اومدن ولی ما تو کالیفرنیا ازدواج کردیم و بعد در واقع چند ماه بعد از اینکه ما ازدواج کردیم من یه آفر گرفتم از دانشگاه پنسیلوانیا و از لس آنجلس موو کردیم و اومدیم فیلادلفیا و تو دانشگاه پنسیلوانیا که از اون زمان الان 35 سالی که من تو دانشگاه پنسیلوانیا استاد هستم و تحقیق میکنم. دانشگاه پنسیلوانیا توسط بنجامین فرانکلین تأسیس شد تو سال قرن 18 و اینم مجسمه بنجامین فرانکلین وسط دانشگاه است. و وقتی گروه تحقیقاتی خودم رو می‌خواستم تو دانشگاه پنسیلوانیا شروع بکنم تصمیم گرفتم که روی موادی به نام کایرال متریال شروع کنم صحبت. حالا براتون میگم که این کایرال چی هست و چه خاصیت‌های جالبی داره در مورد امواج الکترومغناطیس وقتی با این مواد کار بکنم. قبل از اینکه اینو توضیح بدم برگردیم به مسئله امواج الکترومغناطیس و وقتی شما امواج الکترومغناطیس رو در نظر میگیرین این امواج چندین خاصیت داره. یکیش در واقع اینتنسیتیش هست، یعنی چقدر شدتش قوی تر هست و ضعیف تر هست و این مسئله بود که معمولا در مورد این که گفتم که امواجی که با تلفن اینا صحبت میکنه امواج خیلی خیلی ضعیفی هست در نتیجه به اون صورت اشکالی نیست. یکی طول موجش هست،
طول موج هم باشه، که گفتم که طول موج بر مبنای اینکه چه طول موجی باشه رفتارش و برخوردش با ماده ها فرق میکنه. ولی یه مسئله سومی هم هست که این امواج الکترومغناطیسی دارن و اون اسمش هست پولاریزیشن یا قطبی شدنش. پولاریزیشن چیه؟ برای که اینو به طور خیلی بدون ریاضی توضیح بدن مسئله رو، در نظر بگیریم که ما توی رشته مکانیک اگه من یه تناب رو ببینم و این تناب رو همینطور با دستم بالا پایین ببرم، یه موج درست میشه روی این تناب که هممون با هم آشنایی داریم. ولی این موجی که درست میشه وقتی دستم رو بالا پایین ببرم، موج بالا میره و پایین میاد و به این صورت. ولی اگر همین تناب رو من بگیرم و دستم رو در طرف دست چپ و راست ببرم، اونم یه موج درست میشه، ولی این موج در واقع به صورت چپ و راست میره به اون صورت. این در واقع اورینتیشن این امواج بده که عمودی باشه یا افقی باشه، اون در الکترومغناطیس بهش میگیم پولاریزیشن. و این پولاریزیشن مسئله خیلی مهمی هست به این صورت که یکی از خاصیت‌های خیلی جالب امواج هست. امواج صوتی مسئله رو ندارن، امواج صوتی پولاریزیشن ندارن، ولی امواج الکترومغناطیس دارن و اونم به خاطر مسئله وکتور نیچر پولاریزیشن هست. و توی قرن 19 هم سه تا از دانشمندهای معروف فرانسه در قرن 19 هم که به خصوص لوی پاستور رو ما همگی باش آشنایی داریم به خاطر کاری که در مسئله میکروب شناسی کرد، لوی پاستور، فرانسو آراگو و ژان باپتیست بیو، اینا یه چیز جالبی کشف کردن. اینا متوجه شدن که بعضی از مواد شیمیایی طوری هستن که وقتی شما امواج نور رو داخلشون میفرستید، این پولاریزیشنی که گفتم، وقتی این پولاریزیشن امواج نور از توی این مواد رد میشه، وقتی میاد بیرون این پولاریزیشن یه خود کج شده. این بر خیلی مسئله جالبی بود برای اینا. و این قبل از این بود که اصلا خود تمام فرمولیشن الکترومغناطیس توسط مکسول پیدا بشه و در واقع نشوندنده نبوغ این سه نفر هست که در اون زمان تشخیص دادن که این پولاریزیشن میتونه کج بشه. بعدن لوی پاستور این پیشنهاد رو کرد که دلیل اینکه این پولاریزیشن داره کج میشه به خاطر اینکه شکل مولکولای این ماده های شیمیایی به صورت در واقع مارپیچ هست، همون هیلیکال هست، و اگه این هیلیکال طرف دست راست بپیچه یا طرف دست چپ بپیچه، باعث میشه که امواج نوری هم پولاریزیشنش طرف دست راست دست چپ بپیچه. این مسئله خیلی جالب بود و این مسئله در واقع نشون میداد که بعضی از ماده ها یک هندنسی دارن که به انگلیسی بهش میگیم کایرال، و chiral comes from a Greek word. Care means hand. So در نشه در واقع handedness دارن که right handed هست or left handed helix هست. این مسئله بر من خیلی جالب بود که این امواج در این خاصیت در نور هست و میخواستیم ببینیم آیا این خاصیت ما میتونیم توی مایکروویو درست بکنیم. در نشه در گروه هم شروع کردیم در این مسئله تحقیق کردن و نشون دادیم که اگر شما از این فنرهای خیلی کوچیک در واقع بگیرید و این فنرها رو تعداد خیلی زیادی درست بکنین و بعد اینا رو در واقع مخلوط بکنین با هم، باعث میشه که امواج مایکروویو که تو این بفرستین پولاریزیشن امواج مایکروویو هم بچرخه. یعنی همون خاصیتی که توی نور هست ما نشون دادیم که در موادی که میتونیم با دست بسازیم، نه موادی که در طبیعت وجود داره، این مسئله رو میتونیم پیاده بکنیم. این در واقع زمینه شد برای فرامبادها که بعداً شروع کردیم به تحقیقات. یعنی شما میتونین از طریق مهندسی موادی درست کنی که به طور طبیعی در طبیعت نیست، ولی میتونیم بسازیمش به این صورت که میتونه خاصیت خیلی خاص داشته باشه. حدود 3-4 سال بعد از که شروع کردیم به این کار کردن، یک ماده جدید رو ما اختراع کردیم بهش میگیم اومگا ماتریال، که توی سال 1999 این مقاله شد انتشار دادیم و این خیلی مسئله ماده خیلی جالبی شد که بعداً چندین سال بعد نشون دادیم که خیلی خواص خیلی جالب دیگه از طریق الکترومغناطیس داره. قبل از که من در این مسئله بعدن خود ادامه خواهم داد که این در واقع پایه‌ای شد برای رشته متاماتریال و فرامواد که به اون میرسم، ولی در اینجا میخوام یه دونه در واقع دیتور بزنیم به اصطلاح و بگم که چطور به طور خیلی تصادفی من علاقه پیدا کردم توی رشته بیولوژی.
من و این بعضی موقع هست که در علوم و تکنولوژی بعضی موقع شما وارد یه رشته‌ای میشین به طور تصادفی اتفاقی و اون باعث میشه که تحقیقات شما در جهت خیلی جالبی پیش بره. حالا چطور اتفاق افتاد؟ من موقع در واقع اوایل کارم بود تو دانشگاه پنسیلوانیا، یه روز تو آفیسم نشسته بودم، تلفن زنگ زد و تلفن رو جواب دادم. یه استادی بود از دپارتمان روانشناسی دانشگاه پنسیلوانیا. اون موقع من این استادش شخصا نمیشناختم، ولی اسم شنیده بودم، استاد خیلی معروفی بود و هست به نام پروفسور ادوارد پیو. از اون زمان تو دانشگاه پنسیلوانیا بود، الان تو دانشگاه کالیفرنیا دیویس هست. با من صحبت کرد، گفت که من از طریق یکی از همکارای شما شنیدم که رشته تحقیقاتی شما توی الکترومغناطیس هست و توی امواج نوری هست. من میخوام با شما ملاقات بکنم. من چند تا سوال داشتم در مورد اپتیکال فایبر، این فیبرای نوری که چطور کار میکنن اینا، میتونیم با هم ملاقات بکنیم و من سوالام بپرسم؟ گفتم حتما. برای من خیلی جالب بود که شخصی که توی دپارتمان روانشناسی هست چطور علاقه داره به امواج نوری و امواج الکترومغناطیسی و اپتیکال فایبر. و در ضمن این استاد خیلی معروفی بود در اون زمان و من تازه کارم رو شروع کرده بودم، خیلی شخص مهربانی بود که میخواست صحبت بکنه و یاد بگیره که امواج الکترومغناطیسی چطور کار میکنه. برحال ما یه اپوینتمنت گرفتیم و وقتی که رفتم توی آفیسش این تصویر رو من نشون داد. نه متاسفانه الان در طریق زوم داریم با هم صحبت میکنیم، ولی اگر این شخصی اینو در اینجا بود از بعضی از توی جمعیت میپرسیدم که به نظر شما فکر میکنین که این تصویر چی هست که داری نشون داده میشه. خیلی سخته آدم حدس بزنه که این چی هست. این تصویر خیلی جالبیه. این تصویری است که ادوارد پیو، پروفسوری که گفتم، از طریق مایکروسکوپ، توی مایکروسکوپ، آقای فروزی your microphone is muted. ببخشید، فقط می‌خواستم بپرسم آیا الکترونیک میکروسکوپ بوده یا نه it was optical microscope. Yes. No. Oh. It was microscope. Okay. معمولی بود. جالبه. اتفاقا اولم آدم همچنان همین حدس بزنه که is electron microscope. No. It was just a regular microscope. این در واقع تصویری هست که از یک مقطع رتینای چشم یک نوع ماهی خاص گرفته شده. خیلی جالبه. اینا که شما در اینجا میبینین در واقع مقطع سلولهای رتینای چشم این ماهی هست. در واقع این سلولها به این شکل هستش در شما میبینین. این الکترون مایکروگراف هست by the way. آقای فروزی، this one to the right. But this picture is optical microscope. So ادوارد پیو بر من اینو داشت میگفت، میگفت که این ماهی یک خاصیت جالبی داره چشمش. این ماهی زمان حدس میزدن که میتونه پولاریزیشن نور رو تشخیص بده. چندین اسلاید قبل من نشون دادم که امواج نوری سه تا خاصیت دارن. یکیشون شدتشون هست، یکیشون طول موجشون هست و یکیشون پولاریزیشن هست. بعدن از این مورد بیشتر صحبت میکنم که چشم انسان میتونه شدت نور رو تشخیص بده، میتونه طول موج رو تشخیص بده به عنوان رنگ، ولی پولاریزیشن نور رو نمیتونه چشم ما تشخیص بده. یعنی چشم ما از جهت پولاریزیشن نور در واقع نابیناست. ولی بعضی از در طبیعت بعضی از سپیشیز ها هستن که میتونن پولاریزیشن نور رو هم تشخیص بدن. و این برای پیو خیلی جالب بود که چون میخواست از من بپرسه آیا این سلول هایی که در اینجا میبینیم، آیا این سلول ها این خاصیت دارن که مثل فیبرهای نوری پولاریزیشن و نور رو نگه دارن. به هر حال این باعث شد که من خیلی علاقمند بشم به این رشته و شروع کردم کار کردن در این رشته. اصلا وارد رشته بیولوژی چشم شدم که چطور چشم ها میتونن امواج نور رو تشخیص بدن. خب همونطور که گفتم امواج نور، چشم انسان میتونه اینتنسیتی شدت نور رو و طول موج نور رو به صورت برایتنس، به صورت کالر تشخیص بده. شما اگه در اتاق نشسته باشین یه طرف اتاق نگاه کنین، میبینین نورش بیشتره تا یه طرفی کمتر هست. چشم ما میتونه اینو تشخیص بده.
در ضمن میتونه رنگ رو تشخیص بده. مثلا شما اگه نگاه بکنیم اینجا مثلا قرمز هست، اینجا مثلا زرد هست. این به خاطر تغییر تو طول موج این دو قسمت فرق میکنه. ولی چشم انسان پولاریزیشن نور رو نمیتونه تشخیص بده، یعنی نمیتونه تشخیص بده آیا این نور در صورت به صورت عمودی داره ارتعاش پیدا میکنه یا به صورت افقی. اون رو چشم ما قادر نیست تشخیص بده. ولی در طبیعت خیلی از different species توی طبیعت میتونن اینا رو تشخیص بدن. اینا چند تا مثال هست: زنبور عسل، مورچه صحرایی در شمال آفریقا، water bug, octopus, cricket, cuttlefish, mantis shrimp, crustaceans. اینها تمام این حیوانات میتونن، تمام حشرات، بیشتر اینا invertebrate هستن، میتونن polarization نور رو هم تشخیص بدن. در صورت چشم ما نمیتونه تشخیص بده. این مسئله خیلی مهمی توی بیولوژی چشم بود، به صورتی که در سال 1973 کارل فون فریش، an Austrian zoologist and biologist, won the Nobel Prize in discovering that زنبور عسل از طریق پولاریزیشنی که از فضا، از هوای، از اتمسفر زمین میاد، میتونه تشخیص بده و لونه خودش رو پیدا بکنه. And this was a great discovery that how honeybees can actually detect and find out and navigate to find their nest. نه، چطور میتونن این کارو بکنن؟ اگه چشم انسان رو در نظر بگیرین، چشم انسان همه ما وارد هستیم که یه دونه لنز اینجا هست و در پشت چشم اینجا یک رتنا هست که تشکیل شده از میلیون ها سلولی که نور رو تشخیص میده. ولی اگه چشم بعضی از حشرات رو در نظر بگیرین، چشم بعضی از حشرات خیلی با چشم انسان فرق میکنه. به این صورت هست، بهش میگن compound eye. تشکیل شده از تمام این چیزهای مختلف که در واقع مثل 15,000 this element هست در اینجا، در صورتی که در انسان فقط یک دونه لنز اینجا هست و بقیهش رتنای به این صورت هست. اگر شما برین یکی از این سلولای این رتنای چشم رو بردارین، به این صورت خواهد بود. این در واقع همون اپتیکال فایبری هست که اد پیو به من میگفت. یعنی وقتی نور میاد، ببین برگردیم اینجا، وقتی نور وارد چشم انسان میشه، از عدسی چشم گذر میکنه و میرسه به رتنای آخر چشم، وارد این سلولا میشه. اگه شما یکی از این سلولا در نظر بگیرید، نور از اینجا وارد میشه داخل این، درست مثل اپتیکال فایبر میاد، میرسه به این قسمت و این قسمت تشکیل شده از خیلی از مولکولایی که در واقع امواج نور رو جذب میکنن. در این صورت هست که ما میتونیم تشخیص بدیم که نور اومده به چشم ما. جالب در اینجا هست که این مولکولایی که این امواج رو جذب میکنن مثل آنتنای خیلی خیلی کوچیکی میمونن، همینطور که میبینین اونجا، و این آنتنها همهشون اورینتیشنشون به طور رندوم هست. در نتیجه مهم نیست که این امواج به چپ و راست برن یا به عمودی و افقی برن، اینا رو همه رو جذب میکنه چشم انسان. در صورتی که بعضی از این حشرات این سلولاشون خیلی فرق میکنه، این مولکولایی که امواج نور رو تشخیص میدن همشون موازی با هم هستن، اینجوری به طور رندوم دیستریبیوت نشدن. در نتیجه وقتی نور اینجا وارد میشه، وقتی که پولاریزیشن موازی با این مولکول ها هست جذب میشه، وقتی که موازی با این مولکول ها نیست جذب نمیشه. در نتیجه این حشرات میتونن پولاریزیشن نور رو تشخیص بدن. خانم دکتر شجاعی، شما سوالی داشتید؟ سوال من اینه که این آنتنایی که گفتین که به شکل رندوم هستن، اینا متحرکن یا ثابت جاشون؟ خیلی جالب. They are fluidics، یعنی طبعا میتونن تغییر بکنن. اینا در واقع مولکولای هستن که وقتی نور رو جذب میکنن تبدیل میشن به electrochemical signals و اون electrical chemical signal هست که به مغز وارد میشه. در اون مورد هست که ما میتونیم نور رو تشخیص بدیم. خیلی جالبه. It's a combination of optics and chemistry. خیلی جالبه. و این مولکول ها به صورت رندوم هستن، در صورتی که در این حشرات به این صورت نیست. نه، البته سیستم خیلی پیچیده تر از این هست که من در اینجا میگم، برای که بعضی از این سلولایی که تو این حشرات هستن، این سلول ها هم به این صورت مستقیم نیستن، اینا هم در واقع به صورت مارپیچ پیچیدن. در نتیجه بعضی از این حشرات با اینکه این سلولا رو دارن، ولی نمیتونن هنوز پولاریزیشن تشخیص بدن. این خیلی جالبه. شما ممکنه بپرسین خب چرا این حشرات به این صورت در واقع ایوالو شدن، over billions of years of evolution،
that they can actually detect the polarization. Why? چرا اینطوری هست؟ چرا چشم انسان ایوالو نشده اینطوری هست؟ دلیلش خیلی جالبه. اگه شما در نظر بگیرین، یه مورچه اینجا هست و خورشید در اینجا هست، در کره زمین ما اتمسفر داریم. این اتمسفر باعث میشه که وقتی نور از خورشید بیاد، وقتی به این اتمسفر بخوره پخش بشه. به همین صورت که در روزهای معمولی وقتی هوا آفتابی هست ما میریم بیرون، درسته که خورشید در یه طرف هست، ولی اگر شما طرف دیگه آسمان رو نگاه بکنین بازم نور اونجا هست. در صورتی که اگه تو کره ماه برین وقتی خورشید رو نگاه میکنین، اگه اون طرف آسمان رو نگاه کنین کاملا سیاه، یعنی برای که ماه اتمسفر نداره و چون ماه اتمسفر نداره این نور پخش نمیشه. توی کره زمین این اتمسفری که وجود داره باعث میشه نور پخش بشه، و چون نور پخش میشه بستگی داره کدوم قسمت آسمان نور به چشم ما برسه پولاریزیشنش فرق میکنه. در نتیجه اگه در آسمان در واقع پولاریزیشن اینطوری پخش میشه، متاسفانه چشم ما قادر به دیدن این نقشه نیست. یعنی ما وقتی روزای آفتابی بیرون میریم، وقتی به آسمان نگاه میکنیم میبینیم همه جا نور هست، هیچ تشخیص نمیدیم که بعضیش پولاریزیشنش فرق میکنه با بعضی دیگه، ولی این حشرات میتونن تشخیص بدن. خیلی براشون جالبه. مثلا مورچه های صحرایی که در شمال آفریقا هستن، وقتی که از لونهشون میان بیرون این سرشون رو اینجوری میچرخونن تا اینکه این چشمایی که در اینجا دارن که این مپ رو نگاه میکنن با اون مچ میکنن. وقتی اون مچ میشه میدونن که where the solar meridian is. It's an amazing navigational system that they have. Effectively is like مثل قطب‌نمایی که ما استفاده میکنیم به صورت مگنتیک فیلد شمال و جنوب زمین هست، اونا از طریق نور در واقع قطب‌نما دارن. قطب‌نماشون پولاریزیشن کامپاس هست، مگنتیک کامپاس نیست، و از طریق اون میتونن نویگیت بکنن، برن غذاشون پیدا کنن، برگردن تو لونهشون. تفاوتش اینه که ما وقتی قطب‌نما رو استفاده میکنیم مگنتیک فیلد زمین ثابته، تغییر نمیکنه، ولی اونا در مدت روز محل خورشید عوض میشه. وقتی محل خورشید عوض بشه این مپ هم عوض میشه. در نتیجه ولی خب اونا سیستمشون it's very primitive. یعنی they can just have a little bit of navigation and that's it. They don't need to have a very accurate navigation that human beings need. Anyway, so این مسئله باعث خیلی کنجکاوی من شد که ببینیم چطور میتونیم یه همچی خاصیتی رو طوری انجام بدیم که انسان هم بتونه ببینه. چشم ما قادر به دیدن پولاریزیشن نیست. این حشرات چشمشون قادر به دیدن پولاریزیشن هست. ولی خب ما به خودمون گفتیم خب ما دو اینکه چشممون نمیتونه ببینه، ولی میتونیم یه دوربینای درست بکنیم که این خاصیت رو بتونه از طبیعت بگیره و ما بتونیم اجسام رو ببینیم، و همین کارم کردیم. در نتیجه دوربینای درست کردیم که نشون داد که وقتی شما توی محیطی هستی که نور خیلی زیاد سکتر میشه، پخش میشه، با این تکنیک، با این تکنیک پولاریزیشن شما میتونین اشیا رو خیلی بهتر ببینید. بذارین یه مثال براتون بزنم که توی گروه ما این آزمایش رو کردیم. این یه تنک آب هست که اینجا میبینین و ما یه خود میلک بهش اضافه کردیم. میبینین که خیلی مرکی هست، very scattering. ما چراغ اینجا گذاشتیم، یکی از این اجسامی که ما درست کردیم گذاشتیم تو این آب. این اجسام یه آلومینیوم دیسک هست و این آلومینیوم دیسک قسمت اعظمش رو ما در واقع با سند بهش در واقع سند بلاستد، و فقط این چند تا مربع رو اینجا ما با سند پیپر اینجوری سکرش کردیم این پارتیکولار دایرکشنز، و ایت بیکاز دی لایت وات هیتس دیس وان when it comes back has a slight polarization. We wanted to see whether we can actually detect that. Let me show you. این یکی از ایمیجایست که ما گرفتیم، این سیستم رو گوشتیم اونجا، نور از پشت این داره میاد و دوربین این طرف تاریک این شی هست، و میبینید که خیلی خیلی ضعیف شما میتونید این مربعها رو ببینید. این دیدن معمولی چشم هست، یعنی اگه چشم ما به این اجسام نگاه کنه اینو میبینیم، ولی اگر این کامرا رو ما استفاده بکنیم و پولاریزیشن اینفورمیشن رو بگیریم و بعد پروسسش بکنیم با کامپیوتر بر مبنای نورال سیستم that این حشرات دارن، این رو خواهیم دید. Far better visibility that you can use. With the same technique با
but you can have much better visibility that you have there. So this actually provides us a very interesting encouragement to see what else we can do. و وقتی شروع کردیم به یاد گرفتن از جهت بیولوژی ویژوال سیستم فهمیدیم که حشرات دیگه هم هست که خیلی خاصیت‌های دیگه دارن. از جمله این واتر باگ. There's a flying water bug. It's a little insect. و این insect وقتی بخواد این سطح آب هست. این میره تو آب و به این سطح آب وصل میشه و اونجا هست. پایین سطح آب هست. ولی این حشره چجوری تشخیص میده آب کجاست؟ این مسئله خیلی مهمیه. وقتی داره پرواز میکنه موقعی که بخواد لندینگ بکنه در اینجا این بدنش رو به اندازه 35 degrees bent میکنه. این 35 degrees یه زاویه هست که در نور بهش میگن بروستر انگل و بر مبنای اون پولاریزیشنی که برمیگرده به چشم این فقط هوریزونتال هست، ورتیکال نیست. و رتینای چشم این حشره طوری ایوالو شده through billions of years of evolution که میتونه اون پولاریزیشن رو بهتر تشخیص بده تو ورتیکال وان. در نتیجه تشخیص میده که این سطح صاف هست و سطح آب هست. در نتیجه plunges into that. این مسئله باعث شد که ما در واقع الهام بگیریم از طبیعت که چطور با اون دوربین هامون میتونیم چیزهای خیلی خیلی ظریف رو روی سطح صاف پیدا بکنیم. در نتیجه تصمیم گرفتیم این آزمایش رو بکنیم. این آزمایش رو ببینید، سه تا شی در اینجا گذاشتیم. من این سه تا شی آف کورس خیلی شی های معمولی هست، یه کتاب هست، سی دی کاور هست، نایف هست، ولی رو این چشما ما در واقع اثر انگشت گذاشتیم. آیا این دوربین ما قادر به این هست که این اثر انگشت رو تشخیص بده؟ دوربین معمولی قادر نیست. این مثلا عکس معمولی گرفتیم، شما این اثر انگشت رو نمیتونید رو این ببینید، ولی با این سیستم پولاریزیشن اگر شما بیاین نزدیک این یه دوربین معمولی هست، ببینید هیچ اثر انگشت اینجا نمیبینید، ولی همین عکس رو اگه با پولاریزیشن بگیرین اینو میبینید. اثر انگشت به واضح به وضوح در اینجا تشخیص داده میشه و این اکچولی در واقع یک سیستم جدید، یک تکنیک جدید ما درست کردیم که میتونه اثر انگشت رو بدون اینکه به شی دست بزنین میتونه تشخیص بده. خیلی امکانات دیگه و کاربردهای دیگه داره. مثلا این بالای پشت بون دپارتمان ما هست، ما این دوربینمون رو بردیم بالای، ما این شهر فیلادلفیا رو در اینجا میبینین، دانتان فیلادلفیا است و این عکس معمولی هست که در اینجا گرفته میشه. این عکس معمولی هست، اینجا میبینین سایه ها اینجا هست، سایه اینجا هست، این ولی اگه همین جهت رو با این دوربین ما امتحان بکنین این خواهد شد. ببینید خیلی از جزئیات توی سایه معلوم میشه، تمام جزئیات این شکل معلوم میشه. اینجا ببینید ابرها تاریک تر به نظر میاد، برای که ابرها در واقع پولاریزیشن رو از بین میبرن، در صورتی که اگه شما آسمان رو نگاه کنین آسمان خیلی پولاریزیشن داره. اما اون مسئله بود که چند دقیقه پیش گفتم، این چیزی هست که در اینجا ما نمیتونیم تشخیص بدیم در این عکس، ولی در این عکس به خوبی میتونیم تشخیص بدیم. شیشه های ساختمونا به خوبی نشون داده میشه که پولاریزیشن میتونه تشخیص بده، ولی آسمان. خب این در واقع چی بود؟ حالا برگردیم مسئله فرامواد. فرامواد ها در واقع ماده هایی هستن که ما از طریق مهندسی و از طریق تکنولوژی و از طریق نانو تکنولوژی درست میکنیم به این صورتی که میتونه خاصیت های جالبی داشته باشه که در ماده های معمولی در طبیعت وجود نداره. حالا من چند تاشو باهاش مثال میزنم و بعدش هم دیگه متوقف میکنم و هر سوالی داشتن در خدمتتون هست. این در حال حاضر در گروه تحقیقاتی من ما پروژه های خیلی متفاوتی داریم در این مسائلی که بعضی از اینش اینجا من اسمشو بردم. بعضی از اینا مربوط میشه به ترمال رادییشن، چه موادی میتونید شما درست کنین که در واقع حرارت رو کنترل بکنین از طریق ترمال رادییشن. بعضیش مربوط میشه به کوانتوم سیستم اد نانو اسکیل. بعضیش مربوط میشه به دیوایسز و کامپوننت هایی که با امواج نوری در حجم خیلی خیلی کم کار میکنن. به هر حال در فرصتی که مونده من میخوام در مورد دو سه تا صحبت بکنم و بعدش متوقف میکنیم. یکی از اینایی که آیا ما میتونیم ماده ای درست بکنیم که وقتی این ماده رو دور یک شی بذاریم اون شی ناپدید بشه، اور اینویزیبیلیتی کلوک. نه قبل از این کار بکنیم باید ببینیم اصلا چجوری ما یه شی رو میتونیم ببینیم. How do we see an object؟ اگه شما یه شی در اینجا داشته باشین، دلیلی که ما میتونیم این شی رو ببینیم که امواج میاد اینجا به این شی برخورد میکنه، پخش میشه و وقتی شما اینجا این امواج رو در واقع
دیتکت میکنین میتونین ببینین که شی اونجا هست. البته این امواج فقط امواج نوری نیستن، میتونن امواج الکترومغناطیس یعنی امواج طول مایکروویو باشن، همه اینا امواج الکترومغناطیس هست، ولی می‌خواستم ببینیم در چه طول موجی هست. در نتیجه ایده‌ای که داشتیم که آیا میتونیم یک شی یک ماده درست کنیم که وقتی اینو بذاریم پلوی این، وقتی امواج میاد به جای که پخش بشه تو این ماده بره و از این طرف بیاد بیرون. در نتیجه اگه شما اینجا دونه دیتکتور داشته باشین نمیتونین این شی رو تشخیص بدین و چه در واقع کوت اند کد اینویزیبل. And we did that. So imagine that you have an object. فرامواد درست میکنیم، پلوش میذاریم. ولی جالب در اینجاست که قبل از اینکه اون فرامواد رو بذاریم پخش امواج الکترومغناطیس قوی تر هست. وقتی که اونو میذاریم ضعیف تر میشه، در نتیجه کمتر دیده میشه. ما اینو توی لابراتوریمون توی قسمت مایکروویو با طول موج مایکروویو این مسئله رو نشون دادیم که یه همچی دستگاهی رو ساختیم. این در واقع این سیستمیه که ما در اینجا گذاشتیم و ببینیم چطوری میشه این امواج الکترومغناطیسی امواج مایکروویو میاد میخوره به این شی، ببینیم چقدر پخش میشه. حالا اگر اون ماده رو بذاریم دورش ببینیم کمتر پخش میشه. درست اون امواج نیست که میاد that has less scattering that goes through this and this is the نتیجه آزمایشمون به این صورت که شما میبینید در اینجا مقدار scattering خیلی کمتر میشه. البته این در مایکروویو ما اینا انجام موضوع دیگه ای که ما روش کار میکنیم این سوال رو مطرح کردیم، آیا ما میتونیم یه ماده درست بکنیم به این صورت که وقتی شما امواج الکترومغناطیس رو تو این ماده میفرستین، وقتی این امواج از این ماده خارج میشه آیا میتونه یک معادله ریاضی رو حل بکنه؟ یعنی آیا ما میتونیم این معادله ریاضی رو با امواج حل بکنیم؟ یعنی میتونیم یه ماده داشته باشیم که به صورت کامپیوتر کار بکنه، در واقع میشه کامپیوتر موج، و چطور میتونیم امواج رو کنترل بکنیم به این صورتی که اون امواج بر ما کار بکنن و معادله ریاضی بر ما حل بکنن؟ و ما این کارم کردیم به این صورتی که ما میتونیم ماده درست بکنیم که وقتی این ماده رو نور رو توش بفرستیم میتونه معادلات ریاضی رو حل بکنه. این ماده به این صورت ما اینو دیزاین کردیم از مواد در واقع این هوموجینیوس دیستریبیوشن و there is certain feedback without getting into the detail of that let me show you the result. این استراکچری بود که ما دیزاین کردیم توسط ماده به نام پالیستیرین. پالیستیرین از ماده است تو مایکروویو خیلی کامن هست، ولی مهم در اینجا اون خود ماده نیست، مهم در اینجا هست که چطور این ماده رو دیستریبیوت بکنیم. اینجا در واقع مثل این مونه که شما این ماده رو میگیرین یه مثل پیس آف پلاستیک، اوکی، then you make holes in this piece of plastic with a very specific pattern. این پترنش در واقع به این صورت هست، این پترن رندوم نیست، این پترن در واقع بر مبنای تحقیقاتی که ما کردیم باید خیلی شکل خاصی داشته باشه. وقتی این پترن رو درست میکنیم شما امواج رو از طریق این ویو گاید ها میپرسین تو، این امواج میره با اینا برخورد میکنه و بعد میاد بیرون. وقتی که میاد بیرون اگه ما اونو اندازه‌گیری بکنیم اون در واقع جواب سوال این معادله هست. در نتیجه در این معادله اگه شما اینپوت رو عوض بکنیم این ماشین در واقع just like a wave based computer، در واقع ما یه کامپیوتر درست کردیم که با موج میتونه معادلات ریاضی رو حل بکنه. این کامپیوتر سیمولیشن اف دات، ببینین چه جوری این موج وقتی وارد میشه چه جوری اینجا پخش میشه، و این پخش شدن آربیتراری نیست، این پخش شدن دقیقاً بر مبنای اون دیزاینی است که ما انجام دادیم و اینو ساختیمش. اینم فوتوگراف سیستمی که توی لابراتوری من ساخته شد و و اینم نتایج در واقع اکسپریمنتی است که ما انجام دادیم. ببینین اینجا ما 5 تا اینپوت مختلف به این دادیم و در هر کدوم از اینپوت ها متوجه شدیم که جواب در جواب اکسپریمنت ما دقیقاً goes based on the theory that we developed. این مسئله برای ما خیلی مهم بود برای که در واقع نشون دادیم که شما میتونین یک کامپیوتر درست کنین که بر مبنای موج کار بکنه. این رو ما تو مایکروویو انجام دادیم برای که اول تست بکنیم ببینیم این ایده کار میکنه یا نه.
الان داریم این مسئله رو میاریم توی امواجی که در واقع مادون قرمز هست، یعنی امواجی که طول موجش فقط 1.5 مایکرون هست. برمیگردم به اون مسئله تار مو. اگه بگیم یه تار مو رو بگیریم و اون رو ضخامتش رو تقسیم بر 100 بکنیم، ما میخوایم کامپیوترهای درست کنیم که در اون ضخامت به اون کمتر بتونه معادلات ریاضی رو حل کنه. این هم یه سیستم دیگه درست کردیم که میتونه همین مسئله معادلات ریاضی رو، دو تا معادله رو در این حال حل بکنه با دو تا موجی که طول موجی که مختلف برسیم. این اون سیستمیست که ما الان داریم کار میکنیم با همکاری بعضی از همکارامون توی هلند و تو نیویورک که اینو داریم کار میکنیم. این سیستمی که الان شما میبینین این در حدود 500 نانومتر هست و در واقع این یه قسمت از اینی که شما در نظر بگیرین، این در واقع حدود تار مو تقسیم بر 200، این that is that thickness. So if you put 200 of this next to each other becomes one ضخامت یک مو خواهد بود. و و اینم داریم میاریم توی مادون قرمز برای این مسئله. بعد دیگه میریم مسئله موادی که بهش میگن گرافین. گرافین ماده هست که ضخامتش فقط یک اتم هست، یعنی اتم های کربن هست که بالا هم ساخته شده و ضخامتش فقط یک اتم هست و میخوایم توی این مسئله نشون بدیم که چطور امواج الکترومغناطیس میتونن با ضخامت یک اتم حرکت بکنن و این میتونه در واقع thinnest possible circuits that you can have. خانم دکتر شجاعی سوالی داشتیم. من سوالم در مورد اون اسلاید قبلی بود، این پترن و سایز این مواد رو چجوری طراحی میکنی؟ چطور طراحی میکنی؟ سوال خیلی جالبی کردی. اون خودش به تنهایی میتونه یه سخنرانی یک ساعته باشه به این صورت. به این صورت که سیستمایی هست میگن اپتیمیزیشن تکنیک that is called inverse design. به این صورت که شما میگین اوکی من میخوام برای این اینپوت آتپوتم این باشه، برای این اینپوت آتپوتم این باشه، در نتیجه بر مبنای اون اینپوت های مختلف این سیستم اپتیمیزیشن ما باش کار میکنیم و میگه که دیستریبیوشن این ماده به چه صورتی باید باشه. به این صورت هست. یعنی اگه برگردم سر این چیز مقدار توی تکنیکال اسپکتش برم این هست. ببینین این اکویشنی که این معادله‌ای که شما در اینجا می‌بینین اینتگرال اکویشنز. Now this integral equation این function is known. ولی این function is این تابع is arbitrary هست. حالا ایده اینه که وقتی شما این تابع رو عوض بکنین می‌خوام ببینیم که جواب این معادله چی خواهد شد. جواب این معادله این function g هست. شما وقتی این function رو عوض بکنین این function هم عوض میشه. ولی این چیزی که ما در اینجا ساختیم بر مبنای این فانکشن هست. در نتیجه میتونید شما یه سیستمی درست کنین که این انتگرال اکویشن رو حل بکنه برای هر اینپوتی که شما می‌خواید به این بدید. این بر مبنای اپتیمیزیشن اینورس دیزاین دت وی کن دو. ببینید اینم هم در این صورت و می‌بینید که در اینجا به چه صورتی هست. شما اینجا یه دونه موج می‌فرستین اینجا پخش میشه و وقتی اون موجی که میاد بیرون نشون دهنده این هست که جواب این معادله خواهد بود. و این که الان مثلا شما گفتین که یه مثال بود 500 نانومتر، درسته. محدودیت سیستم چیه؟ مثلا اگه شما بتونین از نظر چیز به 1 نانومتر برسونین به کجا میتونین؟ بله خیلی سوال عالی کردین. محدودیت سیستم بر مبنای اون چیز هست، نانو فابریکیشن فسیلیتیز. یعنی شما اگه به اینجا نگاه کنین به این مثلا نگاه کنین، البته اینو ما تو مایکروویو ساختیم سو این مثلا برابر 2 فیت بای 1 فیت هست. این سیستم بزرگی که من به شما نشون داد این بود. خب اینو ساختیم برای اینکه فقط تست بکنیم ببینیم این سیستم ساخته میشه نه. بعدی که متوجه شدیم که این سیستم میتونه ساخته بشه، بعد حالا اینو داریم میاریمش توی نانو اسکیل. وقتی بیاریم تو نانو اسکیل این میشه این خواهد بود کجا این ببینید این حالا میایم تو نانو اسکیل. این حدود مثلا 200 of this becomes you know 100 microns. و خب
اگه شما دقت کنین در اینجا ببینین که این عکس جسمی که اینجا هست خیلی خیلی باریک هست. تا چه اندازه میتونیم اینو نازک درست کنیم؟ این بستگی داره به اون سیستمی که ما داریم باش نانو فابریکیشن انجام میدیم. There's a limit. I mean you cannot go thinner than something. در نتیجه این محدودیت هست. ولی اگه به اینجا برگردیم، یکی از کارهایی که ما داریم میکنیم همین هست که آیا میتونیم سیستمی درست کنیم که این ضخامته بشه یه دونه اتم. البته از اون طرف دیگه نمیتونه یه دونه اتم باشه، از اون طرف باید پخش بشه، درسته؟ ولی از طریق این ضخامت بشه یه دونه اتم. و این مواد الان چیز هست، گرام فیلد موادی هست که خیلی از گروه ها باش کار میکنن، مطابق اپلیکیشن های کاربردهای مختلف. ما میخواستیم این مواد رو برای الکترونیک بفرمایید. افشین جان، you had a question. خیلی متشکرم. حالا من در ادامه صحبتی که شما با خانم دکتر شجاعی داشتید گفتم الان بپرسم، میخواستم آخر سر بپرسم. الان بحث سایز داریم، نانومیتر باز از یه مینیمومی شروع میشه به یه ماکسیمومی و من دیدم که شما در بعضی از آزمایش‌ها اشاره میکنید که توی مقیاس مایکروویو جواب گرفتید. این فکر تو ذهن من اومد که آیا ابعاد به اصطلاح فیزیکی اون موادی که استفاده میکنید با طول موجی که میفرستید، مثلا شما توی امواج تراهرتز و بالاتر که برید دیگه طول موجا میرسه به مثلا 100 آنگسترون و 200 آنگسترون و اینها، آیا رابطه ای بین اون نوع موجی که میفرستید و اون ابعاد فیزیکی اون نانوماتریالی که استفاده میکنید وجود دارد یا خیر؟ و اگر چنین رابطه ای وجود داره، آیا شما مایلید که اینها به هم نزدیک بشن یا اینکه بعضی وقتا هستش که ما مثلا توی سازه از رزونانس فرار میکنیم، نمیخوایم که اینها خیلی به هم نزدیک بشن؟ این یه مقدار توضیح عالی، سوال عالی بود. بله، ببینین اگر ما برگردیم سر این مسئله، سوال خیلی خوبی بود که بربود میشه به سوال خانم دکتر شجاعی همینطور. اگه شما این در نظر بگیرین، ببینین این ما اینو تو مایکروویو انجام دادیم که طول موجش حدود 6 تا 7 سانتی متر هست. این طول موج اونجاست. اگه شما دقت کنیم ببینین که این حدود مثلا 4 تا ویولنگث هست. اگه شما در نظر بگیرید مثلا این الان شما این در نظر بگیر مثلا فرض کنین این 12 inches هست، so it's roughly about 4 times the wavelength here, 8 times the wavelength here. Okay. حالا این wavelengthی ما تو آزمایش انجام دادیم مثلا حدود 6 to 7 سانتی‌متر بود، 6 تا 7. ولی اگه wavelengthی شما بیارین طول موج رو بیارین کوچکتر بکنین، سایز اینم کوچکتر میشه. یعنی دقیقاً درست گفتید، تمام طول موج به ما میگه که سایز باید چقدر باشه. به همین جهت هست که ما میخوایم این رو بیاریم توی مادون قرمز، برای که اونجا طول موج میشه 1.5 مایکرون. در نتیجه این سایز باید کوچیک‌تر بشه. بذار اینو نشون بدم. این یکی از سیستمیه که ما الان داریم کار میکنیم با همکاری یکی از همکارام دکتر فیروز افلاطونی که همکار من هست توی دانشگاه پنسیلوانیا. این سیستم رو الان داریم میسازیم. اگه شما دقت کنیم میبینید طول این سیستم فقط 30 مایکرون هست. نه، طول موج اینجا 1.5 مایکرون هست. سو این از اینجا تا اینجا بنزه 20 تا طول موج. خیلی جالبه. یعنی همینطور که شما طول موج رو کمتر میکنید سایز اینا هم کمتر میشه. البته این نسبت الزاماً همینطور نمیمونه. چرا؟ برای شما برید تو طول موجهای مختلف مواد خاصیت های مختلفی پیدا میکنه. یعنی اون مثلا فرض کنید پلاستیکی که ما تو مایکروویو استفاده کردیم همون رو نمیتونیم مثلا برای مادون قرمز استفاده کنیم، باید یه مواد دیگه استفاده کنیم. مثلا اینجا سیلیکون هست، از سیلیکون استفاده میکنیم و از گلاس SiO2 توی مایکروویو از یه متریال دیگه استفاده کنیم. آره، بستگی داره به طول موج. طول موج کوچیک‌تر باشه سایز استراکچر هم کوچیک‌تر باشه. درسته. خیلی متشکرم. آیش میکنم. بعد موضوع آخری که بخواستم صحبت بکنم این فرامبادی هست که در واقع خاصیت خیلی جالب دیگه داره که خیلی فرق میکنه با فرامبادی که چند دقیقه پیش صحبت میکردم، و اونم این هست که آیا ما میتونیم یه موادی درست بکنیم که ضریب شکست نور توش بشه نزدیک صفر. این خیلی جالبه. ضریب شکست نور به ما میگه که سرعت نور چقدر باید باشه توی یک امواج.
درنچه ما علاقمند بودیم که ببینیم آیا میتونیم ضریب شکست این رو بیاریم پایین‌تر و پایین‌تر. اگه ضریب شکست رو پایین‌تر و پایین‌تر بیاریم، طول موج کشیده میشه. یعنی شما فرکانس تغییر نمیدیم، ولی طول موج رو اینجوری مثل فنریمونو که بگیره بکشید، طول موج کشیده‌تر میشه. وقتی طول موج کشیده‌تر بشه، خیلی چیزای فیزیکی خیلی جالبی پیش خواهد اومد. بذارین یه چند تا مثال براتون بگم و اینجا متوقف بشه. مثلا شما در نظر بگیرید اگه دو تا ویو گاید داشته باشین، یکی میاد اینجا، یکی میاد اینجا، اگه این ریجنی که این وسط هست ماده باشه که طول موجش نزدیک صفر باشه، تمام این قسمت از جهت الکترومغناطیس میشه یه دونه نقطه. این خیلی جالبه. یعنی شما میتونید اجسامی که بزرگ هست از جهت طول موج بشه یه نقطه. این در واقع برمیگرده به اون مسئله cloaking or invisibility که قبلا صحبت کردم. یعنی شما سیستمی درست میکنین که درست اجسام اونجا هست ولی به نظر بیننده کوچیک میاد. و این مسئله میتونه خیلی اثر جالبی داشته باشه و یکی از اثراتی که ما داریم تحقیق میکنیم این هست که توی رشته فیزیک سوپرکاندکتورها یا ابرهادیها بهش میگن، شما اگه یه دونه مگنت رو بالای ابرهادی بذارین، این مگنت لویتیت میشه، یعنی میاد بالا. It's a very important phenomenon called Meissner effect which is known, you know, in past 30-40 years. چیزی که ما پیشنهاد کردیم که حالا با این مادهایی که ما درست میکنیم که ضریب شکستش نزدیک صفر هست، اگه یه دونه دایپول رو که الکتریک دایپول هست رو بذاریم، این میتونه لویتیت بشه. حالا اپلیکیشن این چی هست؟ توی نانو تکنولوژی، اگر شما یه فلوید سیستمی داشته باشین که این فلوید سیستم ذرات خیلی خیلی کوچیک نانو سایز داشته باشن، این ذرات خیلی کوچیک به سطح میتونن بچسبن، یعنی شما نمیتونین حرکتش بدین. ولی با این تکنیک ما داریم کار میکنیم که اینها میتونن از سطح در واقع لویتیت بشن، بیان بالا، درنچه استکاک نداشته باشن. درنچه مایکروفلویدیک سیستم خیلی راحت میتونه حرکت بکنه و این میتونه اپلیکیشن و کاربردهای جالبی در پزشکی داشته باشه. به خصوص اگه شما بخواید فلویدیک سیستمی داشته باشه، این توی چنل‌های خیلی باریک بتونه حرکت بکنه بدون اینکه استکاک داشته باشه. و آقای فروزی شما سوال داشتین، بفرمایید. عذر میخوام. الان ببخشید اگه من سوالم یه مقدار آفرده خیلی کانکتد به آیش میکنم. منظورتون از صفر در واقع بالاتر از اندازه پروتون دیگه منظورتون؟ نه، به اون مسئله ربطی نداره. ضریب این ضریب شکست که ما به انگلیسی بهش میگیم ریفرکتیو ایندکس، ضریب شکست ضریبی هست که نشون میده که سرعت نور چقدر با سرعت نور تو خلاء فرق میکنه. شما مثلا کنید ضریب شکست شیشه بالاتر از یک، ضریب شکست خلاء یک هست. اون در طول موج بوده فرمودید. عزم هم جانم طول موج فرمودید که اگه ما بتونیم اونو بریم طول موج دقیقا. نه طول موج نه، وقتی ضریب شکست کمتر و کمتر بشه، طول موج بلندتر و بلندتر میشه ولی فرکانس تغییر نمیکنه. این مسئله مهمی است. ما میتونیم طول موج رو طولانی تر بکنیم ولی فرکانس رو باید بیاریم پایین تو اجسام معمولی. ولی اینجا ما داریم میگیم که فرکانس رو شما یه چیز نداره بیاریم پایین، ولی طول موج رو میتونیم بیاریم پایین. در این صورت عذر میخوام، ضریب شکست رو میتونیم بیاریم پایین، در نتیجه طول موج میشه بازتر میشه. ببینین اگه من این فرمولش رو داشته باشم اینجا میتونم به شما نشون بدم. اینجاست، عذر میخوام، همینجا بود، من نگفتم. ببینین اگه شما یه شی داشته باشین ضریب شکستش بیشتر از یک باشه، و اجسام در طبیعت معمولا ضریب شکستشون بیشتر از یکه، اینجا مثلا یک هست، این ضریب شکست بیشتر یک بود. اگه ضریب شکست بیشتر از یک باشه، ببینین این فرمول طول موج رو به شما میده. این سرعت نور هست در خلاء، این فرکانس هست، این ضریب شکست. تصور کنید که فرکانس رو نمیخواید تغییر بدید، در نتیجه اف رو تغییر نمیدید، سی هم که ثابته. فقط میتونید شما با این ان کار بکنید. اگه این ان چیز ضریب شکست هست بزرگتر و بزرگتر بشه، این ویولنگ کوچیکتر و کوچیکتر میشه. این که در اینجا شما دارین میبینید. ولی ما گفتیم چطوره بریم برعکسش بکنیم، یعنی این ضریب شکست رو بیاریم پایینتر و پایینتر و پایینتر. اگه بیاریم پایینتر و پایینتر و پایینتر، این لندهای بزرگتر و بزرگتر میشه. من اینجا که میبینیم در این صورت،
در نتیجه اون خاصیتی که این موج در یه طول موجش داره، اون خاصیت در این طول موج هست ولی فاصلهش بیشتره. در نتیجه مثل این مونی که شما اجسام رو گرفتین و you're stretching it. در واقع شما استرچ نمی‌کنید، اون اجسام همونجوری اونجا نشسته، ولی از جهت نور مثل این مونه که بازتر شده. در نتیجه from the electromagnetic point of view it just like becoming point, become compressed. And it has interesting physical consideration. Where were we? Okay, here we talk about that. و خاصیت‌های دیگه‌ای داره که it becomes too specialized. For example, you can have Afshin John, you mentioned about resonance that you mentioned there. Here, in وقتی شما ضریب شکستی ماده رو بیاریم پایین‌تر و پایین‌تر، خیلی جالبه. رزونانس‌هایی که شما پیدا می‌کنی، این رزونانس‌ها بستگی به شکل اون کویتی نداره. معمولاً رزونانس‌ها بستگی به شکل استراکچر داره. اگه شما شکل رو تغییر بدین، رزونانس هم تغییر می‌کنه. ولی نه تو این مواد. این مواد خیلی فیزیکی خاصی می‌تونه داشته باشه. شما می‌تونید این کویتی رو این چیزو بگیرین، این شکلش تغییر بدین بکنین، این شکلش تغییر بدین بکنین، این تو اینا چهار تا شکل مختلف هست ولی همش رزونانس فرکانسیش یکی هست. و این میتونه مسئله خیلی مهمی باشه توی فیزیک کوانتوم، که اون چیزی هست که ما داریم بررسی میکنیم به این صورت که you can actually control how atoms get excited and get excited photons. So در نتیجه میریم توی دیمنشنی که فوتون با اتم در واقع ترکیب میشه. در اون صورت میتونیم کنترل بکنیم که چطور اتم ها در واقع با نور چیز بکنن، در واقع واکنش انجام بدن. میخواستم دوباره از همه شما تشکر بکنم به خاطر علاقتون و به خاطر این موقعیتی که من دادین که با هم چند دقیقه با هم صحبت بکنیم، که در واقع خودمونی صحبت بکنیم که چطور من علاقه پیدا کردم به امواج الکترومغناطیس و بعضی از پروژه هایی که در حال حاضر باش کار میکنم. خیلی خوشحال میشم که جواب سوال هایی که داشته باشم بدم. تشکر از همه شما. بسیار عالی. خیلی ممنون جناب. خیلی ممنون. خواهش میکنم. بسیار پرزنتیشن خوبی بود. کلی فود فور تات داریم حالا. که عذر میخوام که بعضی موقع لغت های فارسی شدم رفته بود. نه خواهش میکنم. واقعا فارسی صحبت کردن توی این سطح علمی هنر بزرگه که شما دارید. ولی من فکر میکنم بسیار به روشنی و وضوح بیان شد. دیگه بقیهش رو ما باید بعدا ریویو کنیم، بیشتر بشناسیم و بدونیم. خب دوستان خیلی متشکر. من بازرم لطف دارید. ممنون از حضورتون. جناب خدا نگهدارت. آقای سلیمانی لطفاً قسمت پرسش و پاسخ رو شما هدایت بفرمایید. متشکر. حتماً عرشبت که برای که بتیم نوبت ها رو رعایت بکنیم، حالا میشه هم دست به صورت بساب ببریم بالا اینطوری چیز بکنیم که ببینیم همدیگر رو، یا هم که اگه هست دست رو ببریم بالا. خب بسیار خب فکر میکنم خانم شجاعی، فکرم اینطوری که من میبینم شما نفر اول هستید. پلیس بفرمایید. خیلی ممنون. من اینجور که متوجه شدم شما از هر دو تئوری ذره‌ای و موجی نور استفاده کردین توی کارتون. و آیا هیچ وقت کانفلیکتی وجود داشته که در واقع بین این دو تا بخواین انتخابی بکنید یا چیز دیگه ای باشه؟ برای من همیشه این سوال بود که چرا یک جای این جواب میده یک جای یه چیز دیگه، چرا چیز یونیورسالی وجود نداره؟ خیلی ممنون از سوالتون خانم دکتر شجاعی. سوال خیلی جالبی هست و یکی از چیزهای خیلی جالب الکترودینامیکس یا الکترومغناطیس در حد کوانتوم همین مسئله است که شما در واقع این چیزی که میره در واقع به قلب کوانتوم فیزیکس و این هست که electromagnetic fields or considering in the form of wave or fields they have both properties particle features and wave features. بستگی به اینکه چه آزمایشی شما خواهید انجام بدین و در چه اکسپریمنتی خواهید انجام بدین
بعضی موقع wave features you know will come into play, بعضی موقع particle features will come into play, but they're always together. And that's one of the fundamental aspects of quantum mechanics. In other words, you cannot distinguish between them. بذارین مثال بسات بزنم که مثال خیلی معروفی هست که تو کوانتوم مکانیکس در مدت 100 خورده ای سال پیش همیشه استفاده شده. شما اگه یه صفحه سکرین داشته باشین و دو تا اپرچر توش باز بکنید. دو تا اپرچر و از این طرف یه موج بفرستید. خب از اون طرف وقتی اون تو قسمت تاریک صحنه میرین، این دو تا نقطه اپرچر در واقع اون دریچه روشن هست و این نور میاد طرف تاریک. و اگه شما یه صفحه بذارین در اون پشت، این امواج نوری با هم در واقع اینترفیر میشن، بهش میگن اینترفرنس. اگه شما به اون در واقع ترکیب تاریکی و روشنیش نگاه بکنید، میبینید که اون تاریکی و روشنی بر مبنای پراپرتی موج این هست که تشکیل میشه. And that's interference. This is known in wave dynamics. حالا این کار شما بکنید، تصور کنید اون موج اصلی که دارین از این طرف میفرستین که میاد به این دوتا اپرچر، این دوتا دریچه، اینتنسیتیشو کمتر و کمتر و کمتر و کمتر بکنید. همینطور بیاریم پایین اینتنسیتیشو. وقتی اینتنسیتی رو بیاریم پایین، بیاریم پایین، بیاریم پایین، تا اون حدی که برسه به اینتنسیتی در واقع one photon. Very, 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 very small intensity. And that becomes basically a single element. At that point, what does that mean? That means one photon is coming and it's going to hit these two apertures. The question is, which of these two apertures it will go through? And that's one of the fundamental aspects of quantum mechanics. It's everything is statistical. You cannot actually tell which of these two apertures it will go through. What you can do is to detect it on the detector plane. So in the detector plane, that photon will come to one point only. So the question is, what happened to that interference pattern? That interference pattern was based on the wave feature. ولی اینتنسیتی رو اینقدر بیاریم پایین که بشه اینتنسیتی یک فوتون. اون یه دونه فوتونی که میاد it goes to one point on the detector plane. Okay, so if I just look at that one photon, I can't see the interference pattern. But what if I do this? I send another photon, then I detected some other point. I send another photon, I detected another point. I send more, more, more. And if I send billions of photons, and look at the distribution of where they landed statistically, you're going to see statistically is going to form that interference pattern. So interference pattern is actually statistical distribution of that single photon. So both properties are there together. Wave, now in the everyday life, when we look at the light here or light in the zoom, there are so many photons in that is coming that the wave feature will take over. But if you actually bring the intensity so far down that become photon by photon, then the particle feature will come into play. But also the distribution on the detector is along the statistical pattern of interference. So always they're together.